ببینید یک فرقه از بین یهودیان دچار یک انحرافی شدن که اینها یک شاخه، نمیشه گفت همه کابالیست‌ها اینطوری هستن، یک شاخه ای از کابالیست‌ها هستن. اینها حرفشون اینه که شیطان به انسان خدمت کرده. چیکار کرده؟ اصلا دلیل این که شیطان از بهشت اخراج شد، از درگاه الهی اخراج شد، این بود که به انسان کمک کرد، انسان رو درخت علم و بهش نشون داد، اون شجره که تو قرآن چیز دیگه. بعد اینا میگن این که خدا میگه میبرم جهنم هم داره لاف میزنه، یعنی لاف بزرگ خداست، جهنمی در کار نیست. بعدها اینا تا جایی که تونستن کتب یهودیت رو تحریف کردن که الان شما در اسوار 5 تورات، 5 کتاب اصلی تورات، یک آیه هم در مورد معاد پیدا نمی‌کنید. همه رو پاک کردن. دینشون دنیاست. اون چیزی که تحت عنوان ولایت، یعنی نماینده خدا رو زمین، جانشین خدا رو زمین، یه جور دیگه بگم خدای روی زمین، نه معنی که خدایی کنه الیاذ بالله، نه که شرکه، یعنی امضا از طرف داره دیگه، خلیفت الله علی الارض بشه. اینا برداشت شیطانی ازش کردن، این که آدم میتونه خدا بشه، روی زمین خدایی کنه، خدا هم نمیتونه جلوشو بگیره، از دستش در رفته. تو کتاب تورات باب 3 اینو توضیح میده. خدا گفت از این درخت نخور، بخوری میمیری. شیطان گفت خدا دروغ میگه، برو بخور علمت زیاد میشه. خورد علمش زیاد و معلوم شد که خدا دروغگو بوده. شیطان چیه؟ راستگو بشه. فرشته ها 2 دسته شدن، یک دسته طرفدار ابلیس، یک دسته هم طرفدار چی؟ خدا باقی موندن. و اینا چیزی قائل بر وجود جن نیستن. همین جنیان و شیاطین هم چی میدونن؟ فرشته میدونن. میگن این به سردمداری عزازیل، ابلیس، سیتن، هاشتیتن، شیطان، و اون طرفیام به سردمداری خدا و فرشته‌ای مثل جبرائیل، گابریل، مایکل، میکائیل رو تو فیلماشو نشون میدن که شما دیدید یک دعوایی هم بین لوسیفر، شیطان، جبرائیل در میگیره و همیشه هم جبرائیل کتک میخوره. حتی در برخی از سریاشون وقاحت رو به جای رسوندن که مثلا به جناب جبرائیل علیه السلام تجاوز صورت میگیره. این کارو بکن. قرآن خیلی زیبا یک آیه داره میگه یهودی‌ها دشمن جبرائیل، یعنی خط اینا رو 1400 سال پیش سوزونده. خیلی جالب. این کابالیست‌ها همچین اعتقادی دارن، اینا به خدایی روی زمین فکر میکنن و رقیبشون خدای واقعیه، میخوام با او مقابله کنن. اینها توی کتاب باب 11 هم فکر میکنن و تورات باشه جمع میشن یه برجی بسازن، خدا رو بکشن پایین، برن بالا، فکر میکنن خدا بالا ابراز خونش. یه درخت علم بود که ماجراش حل شد، میوهش سیب بود، سیب و گاز زد، سیب گاز زده شد، نماد چی؟ دانش کسب شده که همین تو اپل هم شما میبینید، تو آرم اپل. بعد نکته دیگه چیه؟ یه درخت دومون، درخت جاودانگی. حالا بین این انسان و خدا فقط یه فرق بود، یکی 2 تا فرق بود، یکیش اصلیه. چی؟ این که ما میمیریم، خدا چیه؟ نمیمیره. 2 ما زیادیم، خدا کم عوضش. خدا یه دونه است، اما اینا که شبیه خدان یعنی انسان‌ها چی ان؟ زیادن. خدا هم متوجه ماجرا شد، به پا وایستاد 6 دنگ که این درخت دومی دست آدم نیفته. الیاذ بالله، دریوریا رو دیگه، اینا کتاب دینی شونه، چیکار کنیم؟ خب به پا محکم وایستاد این درخت دومی. اینا با این درخت دومی میخوان برسن به خدا، خدا رو بکشن پایین. برسن به چی؟ ملخوت. این همون درخت حیاته، درخت کابالا، the tree of life. این تو فیلم آواتار اون درختی که دورش جمع میشن و انسان به جاودانگی میرسه. ببین یارو فلجه، تو حالت عادی مشکل داره، تو اونجا چقدر دستش بازه. این همون درخت حیاته. اون موجودات آبی رنگ چی هن؟ اونا همین ملائکه جنی هستن، به قول اینا جنیان هستن که کمک کردن انسان برسه وارد دنیای اونا بشه. پس روش رسیدن به درخت دومیه، همون درخت حیات یا درخت کابالا هم چیه؟ به واسطه شیاطین. این اومدن ساختن. درستش چیه؟ شجره نبوت، شجره مبارکه ابراهیم که در آل ابراهیم خدا برکت داد. راه رسیدن به جاودانگی چیه؟ عبودیت. این درستش، اینا بدلش رو ساختن. خدایی روی زمین هم نداریم، امامت داریم که از طرف خدا هر چی بگه تو باید چیکار کنی؟ گوش کنی. نبی در زبان عبری یعنی پیغمبر، نبی. در کمال پدر سوختگی میگن پیامبرای ما همین شیاطینه. میخوام بدونی اینا از کجا در اومده. بنده 7-8 سال پیش این مسائل میگفتم، علم غیب ندارم، نوستراداموس هم نیستم.
میدونستم اینا کیان و چه خواهد شد. خب اینا میگن ما یه برج ساختیم که بریم بالا، خدا رو از بالای ابرا بکشیم. احمقا فهمیدن خدا بالا ابر. یه برجی ساختن، برج بابل. خدا هم با رعد و برق زد. خودشون میگن چیکارش کرد؟ نابودش کرد. و خدا از پیروان لوسیفر یا ابلیس چیکار کرد؟ قربانی گرفت. این برای اینا شد یک در. و این آیه توراته. گفت برای اینکه بعد اینم دیگه نتونه از این برجا بسازن بیا من خدا رو بکشم پایین، نعوذ بالله، این همه اوپن رفت بالا، اب خدا کجا بود؟ خب برای اینکه نتونن این کارو کنن من زبانهای اینا رو مختلف کردم که اینا دیگه نتونن من خدا رو بکشن پایین. همین چی شد؟ یعنی سیاست خدا چی بوده؟ تفرقه بیانداز. ببین این 5 دقیقه که توضیح دادم بسیار عالی بوده تا بفهمی انگیزه اینا از این کارا چیه. این تفکر اینها و هر جا هم رفتن بسیار به معماری علاقه من. مثلا فری میسنز به این معماری و ساخت برج و بارو که بخوان ابهت نشون بدن. واقعا معماری ابهت میاره. همیشه این بوده. فرعون ذی الاوتاد، فرعون صاحب میخا، مثل میخ بودن اینا، حالا تو زمین هم همینطور هست. این آبلیسکایی که میساختن، این اهرامی که میساختن، اینا میخواستن اینجوری خودشون چیکار بکنن؟ نمایش بدن. این تفکرشون خدا با حضرت سلیمان به گند کشید. چیکار کرد؟ یه پیغمبر آورد گفت خونه بساز. با کی بساز؟ عمله هاش همین شیاطین. چی بساز؟ مسجد بساز. یعنی اینا آتیش گرفتن. این نماد 4 کنج به قولی ما ایرانیان مربع مانندی که میرفت بالا و همینطور از اندازش کم میشد تا نوکش یک حرم بود. نماد بت بعل که تو قرآن هم اشاره شده، تو تورات هم هستش که اینا تا دلتون بخواد بعل میپرستیدن. بعل پرستی که خارجا بهش میگن آبلیسک، تو عربی و عبری و زبان آرامی بین النهرینی بهش میگن بعل. اتدعون بعلا و تذرون احسن الخالقین. حضرت الیاس میگه آ شما چی شده بعل میپرستید؟ یعنی همون ماجرا که تو تورات هست قرآن تایید میکنه، میگه اینا بعل پرست شدن بعد حضرت موسی ها. یعنی اوضاعشون خراب شد. این گرایش از بت پرستی پنهان تو یهود موند، هیچ وقت حل نشد. الان هم هستن، کارشون مبارزه و جنگ با خدا و پیروان خداست. اعتقاد دارن باید عوض این که خدا اون سالها از ما قربانی گرفت، ما هم باید عوضش این کارو انجام بدیم. این داستان این اراذل و اوباشه. خب یکی از بزرگان اینا فردی به اسم آلیس کرولی 1904 کتاب نوشته، 84 ترجمهش کردیم. خدمت شما عرض بکنم کلی توهین به پیامبران الهی، به حضرت عیسی و حضرت رسول پیامبر ما. تو این کتاب قانون اساسی ایناست. این رفت 40 روز در اهرام مصر چله نشینی کرد تو هرم بزرگه، هرم خئوپوس، و میگفت یکی از شیاطین بر من ظاهر شد. این و عکسش هم کشیده تو همون کتابش. بر من ظاهر شد که اون میگه یکی از خدایان، یکی از ناوی ها، یعنی پیغمبر به این میگه. بر من پیام آورد از سمت کی؟ از سمت لوسیفر، از سمت شیطان بر من وحی آورد. قانونی رو آورد که بعد از این ما باید تو نظم نوین جهانی اون قانون رو حاکم کنیم. اون قانون چیه؟ اون قانون پرستش شیطان، سیتانیسم. اصلا سیتانیسم با آلیس کرولی به صورت جدی شروع میشه. آلیس کرولی کیه؟ بابا بزرگ مادری جورج بوش، که جورج بوش با افتخار میگه آلیس کرولی پدر بزرگ منه. و جالب بدونید که پدر بزرگ اصلیه هم نیست، یعنی شناسنامه‌ای. بله، یعنی تجاوز، یعنی نطفه حرام بوده فرزند این که باربارا بوش. برید چک بکنید. That his father's mother did work in the Rothschild house, and that he did have a bunch of illegitimate children and did place her. And it was mainstream media when Pauline Pierce went to France with Aleister Crowley and had a sexual ritual. And so, and then she is connected to Barbara. Yes, yeah. Pauline Pierce is Barbara Bush's mother. That is a fact. Yes, absolutely. Yeah, look, that's unbelievable. You look at the picture, you know, and Barbara Bush looks very much like Aleister Crowley, and that would make George W. Bush the grandson of the beast. 666, and that's what Aleister Crowley called himself. I look at the picture, I look at the news, I see it. You know, it's up to you to decide. But to be clear, they admit that Barbara Bush's mother did have a tryst with Aleister Crowley. Absolutely, along with Marvin Pierce, who is the owner of McCall's and Red Book magazine. Well, she went off without him and returned pregnant. Yeah. So, I mean, it's admitted that Bill Clinton is a Rockefeller.
that his mother was a prostitute, and when that's come out, it's admitted that Rockefellers have secret breeding programs. They're obsessed with that. Exactly, and if we believe this and we see this over and over again, then this isn't that far outside of the realms of possibility, and we can actually track this bloodline from the blowing up of King James at Parliament, or the attempt to, all the way up to the presidents and up to George W. Bush today.